دوج و جیپ جفتشون از برندهای بسیار پرطرفدار دنیای خودروان. میخوایم امروز بررسی کنیم ببینیم کدومشون قابل اعتماد ترن یا اصطلاحاً ریلایبل ترن. میخوام از آمار مؤسسه جی دی پاور واسهتون بگم و منظورم از قابل اعتماد اینه که کدوم خرابی های کمتری داره، کدوم استهلاک کمتری داره یا کدوم فراخوان های کمتری داده میشه واسه تعمیرش. من بهزاد سامانی هستم، دکترای مهندسی مکانیک از دانشگاه خواجه نصیر و در این کانال مفاهیم جالب و جذاب و آموزنده خودرویی رو با همدیگه بررسی میکنیم. بپردازیم به داستان امروزمون. دوج که حالا تلفظ صحیحش داجه، ما تو ایران میگیم دوج. ادامه داستانم با دوج بریم جلو. دوج و جیپ جفتشون زیر مجموعه استلانتیسن. یه مؤسسه هست به اسم جی دی پاور که هر سال میاد میگه کدوم خودروها خرابی های کمتری دارن و در واقع میاد میگه تو هر 100 تا خودرو چقدر خرابی گذاشته شده. امسال در واقع جیپ و دوج همراه با بی ام و نهم شدن، یعنی تو هر 100 تا خودرو 190 تا مشکل، حالا خرابی یا هر چیزی گزارش شده بوده. و خب وضعیت دوج بخوایم میانگین بگیریم، امتیازی که از 100 بهشون میدن 84 از 100، وضعیت جیپ هم 80 از 100. یه سری از مدل های دوج مثل دو چارجر و دو چالنجر یه سری سالها 90 گرفتن، 90 از 100 که بسیار بسیار خوبه. مثلا دوج یه مدل داره به اسم دورانگو که این اصلا ریکال نداشت امسال، فراخوان نداشت امسال. یه سری مدل های جیپ یه ذره خراب کردن آمارشو، مدل های خوب خیلی محبوبی هم هستن مثل رنگلر و چروکی، البته برقیشون این آمار رو خدشه زدن بهش و اونجا باتریشون آتیش میگرفت. از بابت تعمیرات و هزینه تعمیرات و اینها هم بخوایم بگیم، میانگین دوج رو دست صاحباشون و جیپ رو دست صاحباشون حدوداً سالی 623 دلار خرج میذارن، ولی تو بازه بلند مدت که بهش نگاه کنیم، مثلا بازه 10 ساله، جیپ به طور میانگین 1200 دلار بیشتر خرج روی دست مالکاش میذاره. خب از این بابت هم بخوایم نگاه کنیم، دوج یه مقدار مغرون به صرفه تر نسبت به جیپ. در پایان بخوایم جمع بندی کنیم و یه ریکپ کنیم روی پست امروزمون، باید بگیم که دوج ریلایبل تره. حالا ریلایبلی رو اگه معنی کنیم که قابل اعتماد تر از بابت اینکه تعمیرات کمتری نیاز داره و خرابی های کمتری داره و ریکال های کمتری یا فراخوان های کمتری میخوره، دوج گزینه بهتریه. ولی خب مسلما توی خرید که این یکی از پارامترهای تصمیم گیریه که حالا ریلایبل باشه. جفت این برندهای دوست داشتنی و خوبی هستن و دوست دارم بدونم شما طرفدار کدوم برندید، دوج یا جیپ.